اینجا دودخانه است، جایی که برنج دودی میشه. حالا چطوری؟ امروز میخوام واضح بهتون نشون بدم که چطور اصلا برنج دودی میشه. بیا بهت نشون بدم. ببین این دودخانه ماست، ظاهر باطن یه کلبه درویشی. ببین ما شالی‌ها رو میریزیم اینجا. این چیزیه که ما از شالیزار برداشت میکنیم. ببین برنج با پوست، این رو برداشت میکنیم از توی شالیزار و میریزیم توی فر خودمون. ببین این فر ماست، اینجا ببینی سوراخ داره، این سوراخ‌ها رو میبینی. حالا بهت میگم برای چی ان اصلا این سوراخ‌ها. بیا بالا. ببین ما اینجا باید آتیش کنیم، این آتشگاه ما هستش. خب اینجا چی میریزیم؟ پوست برنج و چوب، زیرش چوبه و روش پوست برنج. ببین این پوست برنج، ببین ظاهر باطن، ببین پوست برنجی که سوخته. حالا ما اینو اینجا آتیش میزنیم و یه حجم از دود خیلی زیاد در حدی که نفس آدم قطع میشه اینجا جمع میشه و توسط این خروجی دود میاد و توسط این لوله دود از این گرفته میشه و این پایین یه سوراخ داره. این پایین خب یه سوراخ داره، این دود از این زیر میره زیر این فر، اینجا دوده میاد اینجا و از این سوراخ ها بیرون میاد و این میشه که این دوده هی از این رد میشه، هی رد میشه و این شالی ما میشه دودی. و حالا بعد اینکه دود خورد این برنج هنوز رطوبت داره. 3 روز باید توسط دستگاهی که اونجا هست، خشک‌کنه ما هست، توسط دستگاه باید خشک بشه و الان